حق دسترسی به اطلاعات دغدغه خبرنگاران افغانستان. بیشتر خبرنگاران آنطوره که میخواهند به معلومات دسترسی ندارند. اکرام افضلی سرپرست کمیسیون نظارت به دسترسی به معلومات میگوید عدم دسترسی به اطلاعات مانع توسعه پایدار در کشور میشود. او میگوید حق دسترسی به اطلاعات نباید روی کاغذ بماند و باید عملی شود. به گفته افضلی نهادهای مرتبط باید طبق قانون دسترسی به اطلاعات با معلومات مورد نیاز دسترسی داشته باشند. دسترسی به اطلاعات در این نیست که ما فقط دستاد را ببینیم. دسترسی به اطلاعات این است که ما بفهمیم که تصاویم به اساس چی گرفته بشه. و بنابراین بسیار مهم است برای از این که مردم خود را جزء پروسه فکر بکنن، برای از این که مردم بتونن چیزایی را که میخواهند او را به شکل آزادانه مطرح بکنن و بالاخره ما یک گفتمان ملی را برای توسعه به میان بریم. و اما معین وزارت اطلاعات و فرهنگ سید حسین فاضل سانگچروکی میگوید در عرصه تطبیق حق دسترسی به اطلاعات نهادها و اداره های حکومت با مشکلات روبرو هستند و نیاز است تا کمیسیون مستقل دسترسی به اطلاعات ایجاد شود. وزارت محترم مالیه تشکیل و بودجه این کمیسیون تصویب کند، در نظر بگیره که از سال جدید مالی که یکی دو ماه دیگه سال جدید مالی آغاز میشه، کمیسیون مستقل دسترسی به اطلاعات کار خود در مرکز و این در ضروره در ولایات آغاز کنه. در همین حال خبرنگارانی که با مشکل عدم دسترسی به اطلاعات مواجه هستند میگویند که مقامهای دولتی به خصوص سخنگویان حکومت از دادن اطلاعات به خبرنگاران ابعاد می‌ورزد. دقیقاً حکومت اونچنان که باید برای حق دسترسی به اطلاعات حرمت قائل باشه نیست و آرزو دارم که جداً در این مورد توجه بکنه و برای مردم اطلاعاتی که ملزم هست در اختیار مردم افغانستان قرار بده. قانون حق دسترسی به اطلاعات در ماه حدود سال 1396 در 6 فصل و 41 ماده به تصویب رسید. با وجود که نزدیک به یک سال از تصویب این قانون می‌گذرد، اما هنوز هم اطلاعات لازم در اختیار خبرنگاران قرار نمی‌گیرد. نادر شریفی، روزنامه 8 صبح، کابل.